بخوان ای جان من شعر و غزل را، بکن اندیشه ای پیکی اجل را. سر و سینه مزن در راه شیطان، که فردا می شوی آخر پشیمان. برو ای خواهرم در راه الله، بسر کن جان من یک چادری پاک. که بعضی نوجوانان گرگ و مارند، ز دنبالت همیشه در شکارند. ندارند فکر خواهرهای خود را، نمی خواهند به خود فحش و فجور را. ندارد رحم دادر با برادر، که گویا هر دو باشند از دو مادر. همه مهر و وفا آخر همین است، بدانید جای ما زیر زمین است. به حسرت ها همه در زیر خاکند، زن و فرزند آنها سینه چاکند. چنین از قانون این دار فانی، تو هم ای جان مهمانی جهانی. بگفتم از کلامی کبریایی، که شاید خواهرم با خود بیایی. به پاکی یاد می آرم خدا را، درودی به عدد بر مصطفی را. نماز چون کاسه پر آب و نوش است، که فردا نزد حق پر اعتبار است. کشا چشم به عمری نوجوانی، بشو آماده بحری امتحانی. مکن بازی به گفتاری کلامش، بشو مفتون او قربان نامش. بشو